درود دوستان. برای هممون پیش اومده که زیپ کیف، کوله یا ساکمون بعد از این مدتی خراب بشه و این دوتا نوار ثابت روی هم خوب چفت نشن و زیپ بسته نشه. برای حل این مشکل باید این قسمت متحرک زیپ یا اسلایدر زیپ رو درست کنیم. اشکالی هم که پیش اومده به خاطر اینه که قسمت انتهایی یه مقداری در اثر کارکرد زیپ دفرمه شده و نتیجه این میشه که این دوتا نوار ثابت روی هم خوب چفت نمیشن. حالا خیلی راحت میتونیم با کمک یک ابزار ساده مثل یک انبردست این مشکل رو حل بکنیم. فقط نکته‌ای که هست این روش مناسب زیپایی که قسمت متحرکشون فلزیه. برای این کار قسمت انتهایی رو از دو طرف یه مقداری فشار میدیم. بعد اینطوری زیپ رو تا جایی که بشه با یه مقداری فشار تا انتها میبریم. و بعد هم زیپ رو میبندیم. خب درست شد. اگه درست نشد با یه مقدار فشار بیشتر این کار رو تکرار میکنیم. ممنون که ما رو دنبال میکنید. روزتون بخیر.